مهمترین و پرتکرارترین سوالی که از من پرسیده میشه اینه که ما چند روز تحمل کنیم و سیگار نکشیم دیگه از دست سیگار خلاص میشیم برای همیشه. از کجا بفهمیم که الان دیگه ما سیگاری نیستیم و راحت شدیم از شر سیگار؟ در پایان این ویدیو جواب این سوال خواهیم گرفت که آیا با قدرت اراده سیگار ترک بکنم یا نه و چه زمانی دقیقاً دیگه من سیگاری نیستم و راحت میشم. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدیم به روز 13 دوره ترک سیگار به روش TTAC، دوره‌ای که بهتون قول دادم در پایانش روز 21 دوره آخرین نخ سیگارتون رو با نفرت میکشین و تبدیل میشین به یه آدم غیر سیگاری شاد. توی جلسه قبلی که بسیار جلسه مهمی بود، جلسه 12، ما روش ترک با اراده رو اومدیم ابعاد مختلفش رو سنجیدیم، با همدیگه در موردش بحث کردیم و به این نتیجه مهم رسیدیم که کسانی که با روش اراده سیگار رو ترک میکنن در نهایت به افسردگی میرسن. یه آدم افسرده پرخاشگر میشن که حس محرومیتی که نسبت به سیگار دارن انقدر اوج میگیره که از هیچ کدوم از ابعاد زندگیشون دیگه نمیتونن لذت ببرن. و این 2 دلیل داره. یک، این که به این درک نمیرسن که با ترک سیگار چیزی از دست نمیدن و قرار نیست آرامششون به هم بخوره، استرس بگیرن، تمرکزشون به هم بریزه و مواردی که از ابتدای دوره اگر با ما همراه بوده باشین اینا همه توی مغزتون حل شده. بهتون پیشنهاد میکنم اگر تازه به جمعمون اضافه شدین برین از ویدیوی روز 1 نگاه کنین، بیاین جلو تا برسیم به اینجایی که الان بچه‌ها هستن. و دومین مورد همین احساس شک و تردیده که من کی و چجوری متوجه میشم که دیگه سیگار رو ترک کردم و خلاص شدم از شرش. دایرکت پیج اینستاگرام ما رو بیاین چک کنین، پر از افرادیه که با روش اراده سیگار رو ترک کردن و 90% شکست خوردن و وقتی من از تجربیاتشون میپرسم که چند روز ترک کردی، چی شد دوباره شروع کردی، چه جوری شد، خیلی هاشون میگن که من مثلا با خودم بسته بودم 1 روز اگر سیگار نکشم، شبش بخوابم، صبحش بیدار شم، دیگه تمومه و من دیگه سیگاری نیستم. ولی خب اون 1 روز تحمل میکردم، فردا صبحش اولین کاری که میکردم این بود که میپریدم سوپرمارکت، 1 پاکت سیگار میکشیدم و دوباره شروع میکردم. خیلی هاشون میگفتن ما بسته بودیم 3 روز اگر تحمل کنیم حله. ولی خب بعد از 3 روز 99%شون شروع کرده بودن دوباره، چون ددلاین گذاشته بودن برای خودشون. خیلی هاشون میگفتن 3 ماه. معمولا این افراد از برچسبای نیکوتین، از آدامسای نیکوتینی استفاده میکردن. معمولا این محصولات یه بازه 3 ماهه 4 ماهه داره، میگه شما 3 ماه از این محصول استفاده کن و بعدش دیگه تمومه، دیگه این محصول هم استفاده نکن و راحت زندگی تو بکن. به نظر شما منطقیه کسی که امروز سیگار ترک میکنه تا 3 ماه بعد خودشو سیگاری بدونه و روز 91 3 ماه و 1 روز که میشه دیگه غیر سیگاری میشه و تموم؟ مثلا چه معجزه‌ای میخواد توی اون روز خارق‌العاده بیفته؟ هیچ چیز. و اکثر بچه‌ها میگفتن ما رفتیم از این استفاده کردیم، خیلی هاشون که نتونسته بودن اون 3 ماه اصلا تحمل کنن. ولی اونایی هم که تحمل کرده بودن میگفتن 3 ماهه که تموم شد هیچ اتفاق خاصی نیفتاد و 91مین روز اون دوره ما رفتیم دوباره سیگار رو شروع کردیم. چند تا از بچه‌ها میگفتن ما با خودمون بسته بودیم این جریانو که اگر 1 سال من سیگار نکشم تمومه، دیگه راحت میشم. و تمام این مدت 1 سال من خودم رو سیگاری میدونستم ولی خب لب به سیگار نمیزدم تا این 1 سال تموم شه و اون روز رویایی برسه و من جشن 1 سالگی ترک سیگارم رو بگیرم و تمام. جالب قضیه میدونین چیه؟ اکثر غریب به اتفاقشون روز بعد از این که جشن 1 سالگی ترک سیگارشون رو گرفته بودن دوباره سیگار رو شروع کرده بودن. چرا؟ چون ددلاین گذاشته تو مغزش، من به اونجا برسم تمومه، من تلاش میکنم برای 1 سال، من تلاش میکنم برای 3 ماه، من تلاش میکنم برای 3 روز. و وقتی اون ددلاینه تموم میشه و به اون هدفی که توی مغزش چیده بوده میرسه،
چه اتفاقی میفته؟ اون درک درستی نسبت به سیگار نداره و در تمام این مدتی که سیگار رو نکشیده اتفاقا اون حس از دست دادن هی توش رشد کرده، هی بزرگ شده چون اطلاعات مناسبی نداشته، چون شناخت درستی نسبت به سیگار نداشته و همین عدم شناخت و آگاهی باعث شده که قدرت سیگار به شدت توی ذهنش رشد کنه و جایگاهش والا بشه. چرا؟ چون هی گفته نه نمیکشم، در حالی که طرز فکرش درست نبوده. و وقتی به اون ددلاینه میرسه، مثلا 1 ساله، مثلا 6 ماه، مثلا 1 هفته، اون چیزی که با خودش بسته، مغز میگه که آهان آروم شدی؟ حالا دیگه برو راحت بشین سیگارتو بکش. و اکثرشون شروع کردن. خیلی از بچه هم این طرز فکر غلط رو دارن، این که آقا اگر معتاد یه چیزی بشی تا آخر عمرت دیگه معتاد اون هستی، چه بکشی چه نکشی. و از این طرز فکر غلط‌تر اینه که میگن اصلا دیگه نمیتونی نکشی، باید تا آخر عمرت بکشی اون ماده مخدری که معتاد شدی رو، در حالی که اینجوری نیست. ما بالای 200,000 نفر تونستن با این دوره ترک کنن و هیچ کدوم از این احساسات هم نداشته باشن. بذارین یکم در مورد دوره NA صحبت کنم باهاتون. دوره NA به افراد زیادی کمک کرده که موادهای مخدر مختلف رو ترک کنن و یه روش کاملا شناخته شده است در سطح جهان که خیلی از افراد اومدن با قدم هایی که این روش داره، 12 قدم داره، با کار کردن این قدم ها و پیش رفتن به جلو، اومدن موادهای مخدر مختلف رو ترک کردن و جواب گرفتن و نمیشه از این روش خورده گرفت. حتما روش درستیه که تونستن افراد مختلف اعتیادهای سنگینشون رو بذارن کنار. یه باور غلطی هست بین بچه هایی که NA هن و تونستن موادهای مخدر رو بذارن کنار، این که ترک کردن سیگار از همه موادهای مخدر سخت تره و نیکوتین به شدت ترکش سخته. چرا این باور غلط توی ذهن این افراد ایجاد شده؟ برای اینکه دوستان روش NA روش مناسبی برای ترک کردن سیگار نیست. شاید بقیه موادهای مخدر بتونن باش ترک بکنن، نتیجه هم گرفتن و همه چی اوکی بوده، ولی سیگار رو نمیشه با روش NA ترک کرد. اگرم بشه به شدت سخته. چرا؟ ببینید تو روش NA میان میگن که آقا شما خودتو باید معتاد به این ماده مخدر بدونی تا آخر عمرت. احتمال زیاد صحبتاشون شنیدین. اول صحبتشون مثلا من علی هستم، یک معتاد، 1 سال و 19 روز پاکم. احمد هستم، یک معتاد که مثلا 3 سال پاکم. این روش میان میگن که آقا تو باید خودتو معتاد اون ماده مخدر بدونی. قدم اولش پذیرشه، شما بپذیر که معتادی، بعد بیا خودتو معتاد بدون تا آخر مسیری که هست، تا آخر عمرت. و این به شدت زجرآوره، این که تو تا آخر عمرت خودتو معتاد به سیگار بدونی ولی خودتو از کشیدنش منع کنی. ما چرا باید اصلا همچین جایگاه والایی به سیگار بدیم توی مغزمون که این شیء 8 سانتی که یه فیلتر داره و یه گیاه تنباکو که توشه، یه توتونی که توشه، بخواد هویت ما رو تعیین کنه؟ من احمد هستم، یک معتاد. خب تو داری هویت تو تعیین میکنی. تو انقدر این جایگاه سیگار رو بردی بالا که داری خودتو معتاد میکنی، به همه معرفی میکنی با این لفظ خودتو. دوستان سیگار انقدر بزرگ نیست. شما اگر سیگار رو انقدر توی مغزتون بزرگ بکنین هیچ وقت نمیتونین ترکش کنین. شاید هم ترکش بکنین ولی هیچ وقت تبدیل به یه آدم غیر سیگاری نمیشین. همیشه یه آدم سیگاری میمونین که خودشو از کشیدن سیگار منع کرده و این میشه همون افسردگیه، این میشه همون پرخاشگریه، این میشه وقتی که یه جرقه‌ای میخوره، مثلا با ماشین داری میری یه تصادف کوچیک میکنی، اولین چیزی که توی ذهنت میاد کشیدن سیگاره.
در حالی که اون سیگار کشیدن کمکی به تو نمیکنه توی حل کردن اون جریانی که اتفاق افتاده. اون سیگار کشیدن باعث نمیشه تو زودتر زنگ بزنی به افسر، خسارت کمتری ببینی یا سریعتر قضیه رو هندل کنی. نه، اتفاقا یه تایمی ازت میگیره که بری یه سیگار بگیری بیاری بکشی، تمرکزتو به هم میریزه توی اون جریان، داری یه کار اضافه انجام میدی. در پایان این دوره که دیگه سیگار نکشین کامل متوجه میشین سیگار انقدر ارزشمند نیست که بخواد هویت شما رو تعیین کنه. خب دومین باگش چیه؟ اینه که شما باید هفتگانه یا هر شب توی جلساتی شرکت بکنی که همه افرادی که اومدن سیگار رو ترک کردن یا حتی دارن سیگار میکشن حق شرکت توی این جلسات رو دارن و شما باید بری یه سری حرفای تکراری بشنوی. من از وقتی سیگار رو ترک کردم اینجوری شده، من سیگار رو ترک کردم به این دلیل، من سیگار رو ترک کردم به اون دلیل. میخوام براتون یه مثال بزنم. آقا ما فکر کن امروز اومدیم در مورد این که مثلا زمین گرده یا صافه صحبت کردیم، نشستیم ساعتها با هم صحبت کردیم و به این نتیجه رسیدیم که آقا زمین مثلا گرده، یا این نتیجه واحد رسیدیم و خداحافظ. شما رفتی خونت، منم رفتم خونم. فردا صبحش من دوباره به شما زنگ میزنم، سلام خوبی؟ بی بشیم در مورد گرد بودن یا صاف بودن زمین با هم دیگه صحبت کنیم. خب تو چه حسی به دست میده؟ میگی بابا طرف احمقه، ما که دیشب صحبت کردیم به نتیجه هم رسیدیم، دیگه چرا الان باید بشیم در مورد این مسائل صحبت کنیم؟ این که تو بخوای هر روز بری توی جلسه‌ای بشینی و حرفای تکراری بشنوی، تجربیات تکراری بشنوی از افرادی که سیگار رو ترک کردن، چه سودی برای تو داره؟ این باعث میشه که حتی تو لذت این زندگی بدون سیگار رو نچشی. تو باید هر شب یه مسیری رو بری و 1 ساعت توی جلسه‌ای بشینی بیای. بچه‌ها میگفتن ما مهمونی نمیرفتیم، ما مهمونیامون رو کنسل میکردیم، ما از کنار خانوادهمون وقت خانوادهمون میزدیم که بریم به این جلسات برسیم. انجمن نیکوتینی های گمنام. دوستان واقعیت اینه که شما تا زمانی که خودتون رو معتاد به سیگار بدونین، اون جایگاهی که توی ذهنتون شکل گرفته رو برای سیگار حفظ میکنین و حتی هی اینو ترفیعش میدین و میبرینش بالا، نکشیدن سیگار براتون سخت‌تر میشه روز به روز و به یه جایی میرسین که کم میارین و دوباره شروع میکنین. شما باید به طرز فکری برسین که متوجه این قضیه بشین که با ترک کردن سیگار چیزی از دست نمیدین. حتما شنیدین افرادی بودن که مثلا با شما صحبت میکنن، میگن ما رسیدیم به یه جا، یه جمله‌ای خوندیم مثلا روی دیوار نوشته بود یا یه حرفی از مثلا عزیزمون شنیدیم که کلا متحول شدیم و از همون لحظه دیگه من سیگار نکشیدم و الان 20 سال سیگار نکشیدم. چه اتفاقی برای اون آدم افتاده؟ طرز فکرش تغییر کرده، فهمیده آقا این فایده‌ای برای من نداره و وقتی استارت این قضیه میخوره طرف ساعتها میشینه با خودش فکر میکنه و به نتیجه‌ای میرسه که ما توی این دوره داریم رایگان در اختیار همه میذاریم. حالا یا باید بشینی منتظر شانس باشی که آیا این اتفاق برای تو بیفته یه جایی از زندگیت که یه حرفی بشنوی یا یه چیزی بخونی یا یه اتفاقی بیفته که به این نتیجه برسی، یا اینکه توی این دوره شرکت کنی و تا آخرش با ما همراه باشی و تمام. اینجا دیگه تصمیم با خودته. و اما جواب این سواله، این که ما کی و کجا میفهمیم دیگه سیگاری نیستیم. دوستان شما در پایان این دوره آخرین نخ سیگارتون رو میکشین و شما بعد از آخرین نخ سیگاری که کشیدین به محض این که دیگه سیگارتون تموم شد و خاموش کردین انداختین دور، تموم میشه. شما تبدیل به یه آدم غیر سیگاری میشین. دنبال زمان نگردین. شما به محض این که سیگارتون رو خاموش میکنین تموم میشه. شما تصمیم گرفتین دیگه سیگار نکشین و آخرین نخ سیگارتون رو میکشین و خداحافظ، تمام. شما اینجا تبدیل به یه آدم غیر سیگاری میشین و اگر رضایت داشته باشین از تصمیمی که گرفتین و اگر این تصمیمی که گرفتین رو درست بدونین، تا آخر عمرتون راضی خواهیم بود از این تصمیم و تا آخر عمرتون هم دیگه سیگار نمیکشین. مهم اینه که پلکانی طرز فکر شما اصلاح بشه و به اون نتیجه برسین هرچه زودتر.
شما توی این دوره اطلاعاتی به دست میارین که این اطلاعات جای توهمات شما رو میگیره. اون توهمات رو خط میزنه و میریزه دور. به جای اون توهمات اطلاعات درست جایگزین میشه. قطعاً تصمیمی که بر پایه توهمات باشه خیلی ارزش کمتری داره نسبت به تصمیمی که بر پایه دانش باشه. و به خاطر همینه که 97% از بچه‌هایی که توی دوره شرکت کردن تو دوره قبلی تونستن سیگار رو ترک کنن و دیگه تموم و تبدیل به یه آدم غیر سیگاری شدن و هیچ وقت هم دیگه منتظر این نبودن که چند روز تحمل کنم سیگار نکشیدن و تموم میشه. نه، از همون لحظه تموم میشه دوستان. اگر تا اینجای دوره رو کامل نگاه نکردین، ازتون خواهش میکنم برین از ویدیوی روز اول دوره رو با دقت ببینین. 1 باره، 2 باره، 3 باره هر سوالی که براتون پیش میاد بپرسین. بیاین تو دایرکت اینستاگرام هم من بپرسین، خودم جواب میدم. نه، بیاین کامنت کنین زیر ویدیوها، بهتون جواب میدم. 1 باره، 2 باره، 3 باره ببینین، کل مفاهیم رو درک بکنین. ببینین دوستان، دونستن مهم نیست، تفهیم، درک مطالبه. این حرفایی که من دارم به شما میزنم شاید خیلیاتون 90%ش اصلا بدونین، ولی آیا درک کردین؟ خیر. اگر هنوز سیگار توی دستتونه درک نکردین. صرفا دونستن فایده‌ای نداره. من خودم تجربه شخصی منه، من بالای 2000 تا کتاب، 2000 تا مقاله در مورد ترک سیگار خونده بودم. دانشم شاید خیلی زیاد بود، ولی همچنان داشتم سیگار میکشیدم چون به اون درکه نرسیده بودم. من ازتون میخوام به درک برسین. چجوری به این درک میرسین؟ به کلیدای دوره عمل کنید. هر جاشو که حس میکنی آقا الان بذار بزنمش جلو یه ذره، اونجا داری اشتباه میکنی، یا بذار ولش کن دیگه، تموم شد، بحثو گرفتم دیگه، برم ویدیوی بعدی. لطفاً اینجوری نباشه. بشینید نگاه کنید، 1 باره، 2 باره، 3 باره نگاه کنید. میدونین چرا؟ چون شما با ترک سیگار بزرگترین تصمیم زندگیتون رو گرفتین. تأثیرگذارترین تصمیمی که یه آدم سیگاری میتونه توی زندگیش انجام بده و بهش عمل کنه ترک سیگاره. شما بری ورزش کنی، شما بری بهترین کلاس‌های موسیقی بنویسی، بهترین کلاس‌های هنر بنویسی، بهترین بیزینس رو انجام بدی، در نهایت یه آدم سیگاری بیزینسمنی، یه آدم سیگاری هنرمندی و این سیگار کشیدن تا ابد توی ذهنت هست و باعث میشه که تو از خودت راضی نباشی. شگفتی‌های ترک سیگار رو بعد از ترک سیگار متوجه میشین. شگفتی‌های ترک سیگار به روش صحیح، نه به روش اراده، نه به روش چسب نیکوتینی، نه به روش NA، روشی که شما رو تبدیل به یه آدم غیر سیگاری شاد کنه، نه یه آدم سیگاری که خودشو منع کرده از سیگار کشیدن. ممنون از همراهیتون، ممنون از وقتی که گذاشتین. اگر چنل یوتیوبمون رو سابسکرایب نکردین لطفاً الان انجام بدین این کارو. این کار باعث میشه افراد بیشتری ما رو ببینن و شاید افرادی که آرزو دارن به همچین دوره‌ای دست پیدا کنن که بتونن راحت سیگار رو ترک کنن، شاید افرادی که آرزو دارن بتونن طعم لذت بخش زندگی بدون سیگار رو بچشن ما رو پیدا کنن. با همین لایک کردن ویدیو، با همین سابسکرایب کردن کانال، با همین کامنت گذاشتن این باعث میشه افراد بیشتری ببینن، بیان پیدامون کنن و به نتیجه دلخواهشون برسن. ممنون از حمایت هاتون. به امید سلامتی همه مردم جهان، مخلص.